در کنار مرکز با صفای و نورانی آقا بزرگوار حسین علیه السلام از نزدیک زیارت کنه و محمد آل محمد صلوات اللهم صل بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین و علی اهل بیت الطیبین الطاهرین المعصومین و لعنة الله علی اعدائهم اجمعین. برادران گرامی، دو چیز به درد انسان میخورد. یکی ایمان هست، یکی عمل صالح. سوره کوچیکی در آخر سوره های قرآن هست، بسم الله الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر. میگه قسم به عصر که انسان در خسران، در زیان و در ضرر است. الا الذین آمنوا و عملوا الصالحات، مگر دو کس، اونایی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام بدهند. اینی که ما گفتیم دو کس، این صحیح نگفتیم، یعنی مگر کسانی که دو کار را انجام بدهند، یکی ایمان، یکی عمل صالح. خب خیلی کسا هستن که کارهای خوب انجام میدن، عمل صالح انجام میدن، ولی ایمان ندارن. خب این عمل صالح خیلی به درد نمیخورن و آدم را نجات دادن نمیتونه. کارهای خوب عمل صالح در کنارش باید ایمان باشد. همین که ایمان آمد و عمل صالح آمد، این آدم کسی بهره‌مند میشه و خدا نظر لطف خودش را برای آدم میکنه. مثلا خیلی کسانی هستند که کارهای خیر زیاد میکنن ولی خمس نمیدین. این که خمس کسی یکی از فرویدین نمازه، یکی از فرویدین روزه، یکی از فرویدین زکات، یکی از فرویدین هم خمسه دیگه. خب اینا کارهای خیر زیاد میکنن. مثلا در سال میبینید که 1 لک روپیه، 2 لک روپیه در فلان مامورا کمک میکنن، در فلان جای دیگه کمک میکنن، در غریب غربا کمک میکنن، ولی خمس نمیدن. خب این عملش عمل صالحه، ولی این که خمس نمیده، این ایمان نداره به خمس دیگه. خب این کارش که ممکنه پروردگار عالم در دنیا بهش بدیه. در دنیا برای از این آدم پروردگار عالم یک چیزایی میدیه که کار خوب انجام داده. حتی ممکن است که در آخرت هم عذابش را کم کنه، این هم هست، ولی به دردش نمیخوره خیلی تا که ایمان نباشد. ایمان که آمد، عمل صالح هم که آمد، به اصطلاح مثل 2 تا پر هستند. یعنی یک پرنده هستند که یک پرش شکسته، با یک پر این پرنده کسی پرواز نمیتونه، باید دو پرش کسی جور باشه. حالا ایمان یک پر انسان، عمل صالح یک پر انسان، با این 2 پر آدم میتونه پرواز کنه. یعنی با این 2 پر آدم میتونه که خود نجات بده، در یک جای برسونه. با یک پر نمیتونه آدم خودش نجات بده. خب ما راجع به ایمان و عمل صالح که انسان هم باید ایمانش را کامل کنه و هم عمل صالح انجام بده. خب ما انسان ها معمولا گرفتاریم، دچار ماده هستیم. در ماده که یک مقدار گرفتاری هایی که پیش من اینه که انسان احتیاج داره به خیلی چیزا و انسانی که به خیلی چیزا احتیاج داره بخواهد که احتیاجات را برطرف کنه. خب گاهی وقتا احتیاجات هست از راه حلال ممکنه برطرف نشه. خب این ممکنه که دست به حرام بزنه یا خب دست به حرام اگر بخواهد بزنه، اینجاست که عمل انسان عمل صالح نمی شود. خب اینجا برای انسان
خب برای همین وقتها هستن پروردگار عالم چی بهشتن؟ توبه رشتن. اما رقم که آدم مریض میشن باید این آدم سوزن بزنه، باید این آدم مثل گلی بخوره، کپسول بخوره تا خوب شدن. آدمی که کارهای بد انجام بده خداوند برای از این آدم کسی توبه را گذاشته که آدم باید توبه کنه. البته توبه خیلی سخته، یعنی توبه سخت‌تر از گناه نکردنه. گناه نکردن آسان‌تره. شما یک داستان همینجا برای شما عرض کنم که توبه آسان‌تره، توبه مشکل‌تره، گناه نکردن آسان‌تره. مثل برادران حضرت یوسف. حضرت یوسف دیگه 10 تا 11 تا برادر داشته. خب یوسف با بنیامین از یک مادر بود، 10 تا برادر دیگه از مادر دیگه بود. خب این 10 تا برادر دست یوسف را در چاه انداختن. خب برادرش می‌خواد بده، گناه، چرا ما این کار رو بکنیم؟ گفتن خیره، ما توبه می‌کنیم. وقتی این انداختن دیگه توبه می‌کنیم. خب وقتی که حضرت یوسف را در چاه انداختن، نه تنها توبه نکردن که دوباره آمدن 100 تا دروغ دیگه هم گفتن که مجبور شدن. خب توبه که نکردن هیچی، گفتن که یوسف را کشت. یک دروغ دیگه این که خونی از کجا پیدا کردن به لباس یوسف دواندن، گفتن که این لباس خونی یوسف. این 2 دروغ. و دیگه بعد گفتن که ما بازی میکردیم اونجا، ما بازی میکردیم در بیابان یوسف رو گرگ خورد. این 3 دروغ. حالا مثلا 15 تا دروغ اینجا در یک دفعه گفتن. بخاطر اینکه یک کاری برابر چیز کنن. خب اینه که توبه کردن سخت‌تره. حتی وقتی که در مصر رفت اونجاها هم توبه نکردن. حضرت یوسف هم اونجا ناراحت شده برادران. مثلا وقتی که جام طلا را در بار بنیامین برادرش گذاشته بود، همونجا هم وقتی کاسه را پیدا کردن، همونجا هم این 10 برادر کسر گفت که این برادر فلانیه، برادر یوسف هم که یوسف مثل قبلا دزدی کرده بود. که او هم داستان دیگه داره. و ببینید که توبه کردن خیلی سخت‌تره. انسان خیال میکنه که حالا ما یک کار بعدی که انجام دادیم بعدش ما توبه بکنیم دیگه میشه تمام. نه، ممکنه که اصلا انسان به توبهش نرسه. و به هر حال پروردگار عالم برای انسان یک راهی باز کرده که اون راه توبه که انسان توبه کنه. کسانی که در مشهد مقدس در زیارت آقا امام رضا علیه السلام اگر رفته باشید، اونجا زیارتنامه را خوانده باشید، اونجا راجع به توبه یک زیارتنامه خیلی عجیب غریبه که ما در ماه رمضان 15 روز درباره از توبه هستن بحث کردیم، گفتگو کردیم دیگه. اونجا خیلی عصر هم توبه را بیان میکنه برای انسان. عصر هم توبه انسان خیال میکنه که این سواله دیگه. نه، خیلی ارجحان داره، سخته. اونجا در زیارتنامه امام رضا امام حسن ثانی الائمه علیه السلام که خداوند همه ما و شما را به زیارتش برساند، اونایی که رفتن دوباره برساند، یک صلوات هم ختم کنید. اللهم صل علی محمد. در زیارتنامه امام رضا علیه السلام میخوانیم استغفرک استغفار رجا، استغفرک استغفار حیا، استغفرک استغفار ذنوب، استغفرک استغفار سمع، استغفرک استغفار بصر، استغفرک استغفار لسان. 8 تا استغفار متواتر، 8 تا استغفار اونجا در زیارت امام رضا میخوانیم. با همین اولیش ما ببینیم که یک در ذهن موجود نمایه هستن که اینجا استغفار و توبه لازمه. این ما برای شما بگم استغفرک استغفار رجا یا رجا. و رجا به معنای امیده. انسان امیدوار است بچهش درس میخواند، این امیدوار است که در آینده این بچه است یک آدم بسیار خوب بروشد.
مایه پیدا کنه و از این چیزا دیگه. خب بعضی کسا هست که ناامیده، مثلا می‌بینی که چی ناامیده؟ یک کسی هست که بچه شکسته معتاده، نشواده. و این آدم نشواده این را پدر مادر هر چیز زحمت میکشه از این اعتیاد بیرون بیاره، نمیتونه بیرون بیاره. خب بالاخره این آدم پدر و مادر ناامید میشه، یا حتی خود طرف هم گاهی وقتا ناامید میشن. خب همین که پدر و مادر ناامید میشه، همین که خود این نشواله این آدم که اعتیاد داره ناامید میشه، از خودش این بسیار گناه بزرگیه. از خود او کار دیده این کسه گناهش کسه کمتره، زیادتر هست. یعنی هر انسانی باید امید داشته باشه. هیچ وقت انسان امید رو از دست ندید. چرا؟ به خاطر این که کار ما و شما، اختیار ما و شما در دست یک کسی دیگه هست. او کسی دیگه کسی بالای سره، او کسی مقلب القلوبه. او اگر یک نظر اندک بکنه همه چیز جور میشه. ما او رو فراموش میکنیم. خدای بزرگ، خدایی که مهربان هست، خدایی که از مادر و بندهش کسی هم نزدیکتر است هم مهربانتر است. و این خدای بالای سر ما فراموش میکنیم، اون وقت ناامید میشیم. همین آدمی که نشواده هست باید با خودش فکر کنه که صدها آدم مثل من معتاد بود و خوب شد، امیدوار بود، جدی گرفت، دیگه مثلا نکشید تریاک مریاک هر چیزی بلای استفاده نکرد، دیگه این خوب شده. خب خیلی کسا هستن که اینطور خوب میشن دیگه. خب این آدم باید امیدوار باشه. پس یکی از گناهان کبیره ناامید شدنه که نباید انسان ناامید بشه. همین ابلیسون رو که مختره به جدی بوده اینا، همین شما اگر تاریخچه دل خونده باشید خود از این کسا بسیار آدم چیز بوده ده. اصلا درس مثل زیاد نمیگرفته، در اسکول ورسده درس یاد نمیگرفته اصلا. خب یک دفعه کسا این بچه که پدرم نداشته، فقط یک مادر داشته. خب این اسکول واضح کسا ماشرق بوده یا کس بوده یک نامه لکه بوده، یک میدیم و دبو بوده یک کسا ایکیف بده مادر بوده.